اما همزمان با قوی‌تر شدن احتمال حمله نظامی به تأسیسات اتمی ایران در صورت ممکن نشدن توافق میان ترامپ و جمهوری اسلامی، طرحی دو حزبی به کنگره آمریکا ارائه شده که در صورت تصویب دولت ایالات متحده موظف به حمایت حداکثری از مردم ایران در مقابل جمهوری اسلامی خواهد شد. این طرح توسط جو ویلسون نماینده جمهوری‌خواه کارولینای جنوبی و جیمی پانیا نماینده دموکرات کالیفرنیا به کنگره آمریکا ارائه شده. همزمان با طرح حمایت حداکثری در کنگره، نفتی اتحادیه ملی برای دموکراسی در ایران مفاد کلیدی این لایحه رو معرفی کرده. این موارد شامل استراتژی حمایت حداکثری، ابتکارات آزادی اینترنت، اختصاص دارایی‌های بلوکه شده ایران برای حمایت از اعتصاب کنندگان و قربانیان رژیم و تروریستی خوندن وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی. نکات کلیدی این برنامه: تحریم‌ها و فشار اقتصادی، تاکید بر لزوم افزایش تحریم‌های هدفمند علیه نهادهای حکومتی و مقامات مرتبط، حمایت از جامعه مدنی و اپوزیسیون، راه‌های تقویت اپوزیسیون دموکراتیک و فعالان مدنی داخل و خارج از ایران، حمایت از رسانه‌های مستقل با ایجاد و گسترش رسانه‌هایی که بتونن صدای معترضان رو به جهان برسونن، سیاست‌های مهاجرتی یعنی پیشنهاداتی برای تسهیل مهاجرت و پناهندگی فعالان سیاسی و روزنامه‌نگاران در خطر، فشار بین‌المللی با همکاری با متحدان غربی برای هماهنگسازی سیاست‌ها و ایجاد یک جبهه واحد علیه جمهوری اسلامی است. از مواردی که در بحث حمایت حداکثری از مردم ایران مطرح شده، دسترسی ایرانیان به آزادی اینترنت که شامل خدمات VPN پیشرفته، فناوری نوآورانه ارتباط ماهواره‌ای به موبایل، توزیع سیم، ابزارهای قوی ضد نظارت و نرم افزارهای امنیت سایبری به منظور واکنش سریع به تهدیدات سایبری علیه مخالفان رژیم هستند. آقای کامران خانسارینیا، نایب رئیس سازمان نفتی، اتحادیه ملی برای دموکراسی در ایران، همراه ما میشن. جناب خانساری، سپاس از اینکه دعوت ما رو پذیرفتین. ابتدا پیرامون فرآیند و روندی که میبایستی این طرح طی کنه تا تصویب بشه توضیح بدین و اینکه چقدر در واقع طول میکشه. بله، خوشحالم که بار دیگر در خدمت شما و محمد. بینندگان ارجمند شبکه خوب من و تو باشم. این لایحه همونطور که در گزارشتون اومده به کنگره معرفی شده، ارائه شده. امیدواریم که طی چند هفته دیگر بعد از ارائهش در کنگره مجلس نمایندگان امریکا در کاخ سنا هم ارائه بشه. از همین حالا اتفاقا قبل از ارائهش در مجلس نمایندگان تیم ما در نفتی داریم با اعضای مختلف سنا صحبت میکنیم، مذاکره میکنیم برای اینکه این لایحه هم در کاخ سنا ارائه بشه. بعد از ارائهش در سنا وظیفه ماست در نفتی و فعالین ایرانی در امریکا و ایرانیان ساکن امریکا که با نمایندگان کنگره، با سناتورها تماس بگیرن، اونا رو متقاعد بکنن که از حامیان این قانون باشن. بعد از اون پروسه میرسیم به کمیته امور خارجه که امیدواریم کمیته امور خارجه با رهبری آقای مست این قانون رو، این لایحه رو تصویب بکنن و بعد به کل کنگره به رأی سپرده میشه. اما احتمال خیلی زیاد این هست که این لایحه حمایت حداکثری به یک لایحه بزرگتر و دیگر اضافه بشه. هر سال در امریکا یه سری قوانین یا لایحه‌های بزرگی هستن که شامل چیزهای مختلف میشه در امور مختلف و یه لایحه‌ای داریم به اسم The National Defense Authorization Act، یه لایحه که هر سال تصویب میشه و ما امیدواریم که برای اینکه شانس بیشتری داشته باشیم که لایحه حمایت حداکثری رو تصویب بکنیم و به تصویب برسونیم، حمایت حداکثری به NDAA اضافه بشه. در این طرح بحث دسترسی مردم به اینترنت آزاد از طریق فناوری ماهواره‌ای تاکید شده. فکر می‌کنید تا چند اندازه این امکان پذیر هست و اگر بله، چه نهادی قرار هزینه‌های سنگین در واقع چنین پروژه‌ای رو پرداخت کنه؟ دولت آمریکا حاضر هست که پرداخت کنه، این بودجه رو تامین بکنه، یا مسئولیت اون به عهده نهادهای خصوصی و بین‌المللیه؟
کاملا شدنی است. در سالهای گذشته دولت امریکا اینترنت از طریق VPN و تکنولوژی‌های دیگر هم به ایران هم به کشورهای تحت حکومت‌های دیکتاتوری دیگر رسونده و مشکل فنی نیست، مشکل اراده دولته که این قوانین رو اجرا بکنه و ما فکر می‌کنیم که کاملا شدنی است، کما اینکه در گذشته شده. با تصویب لایحه حمایت حد اکثری امیدواریم که حتی کارهایی که در قبل شده دو چندان بشه و به طور قوی‌تر از مردم حمایت بشه و کمک بیشتری به خصوص از طریق دسترسی به اینترنت رسونده بشه. از نظر خرجش لایحه حمایت حد اکثری دنبال حتی $1 پول دولت امریکا نیست. همیشه بر این باور بودیم که با پولهای بلوکه شده ایران که در غربش میگن پول جمهوری اسلامی اما در واقع پول ملت ایران هست، باید خرج اینجور پروژه ها بشه که در قسمت های بعدی این لایحه به اون هم اشاره میشه. بنابراین نه پول دولت امریکا رو میخوایم نه سربازشون رو میخوایم، فقط در این لایحه میخوایم از ملت ایران و مبارزه شجاعانشون حمایت بشه با پول خودشون، با پول خود ملت ایران. و البته هم تا به امروز دولت امریکا پول به نسبت زیادی سرمایه گذاری کرده برای دسترسی آزاد اینترنت، ولی لازم نیست بیش از اون چیزی که تا به حال شده خرج بشه. اشاره کردین به پولهای بلوکه شده ایران. در این طرح حمایت حداکثری اومده که میلیاردها دلار از دارایی‌های بلوکه شده ایران به صندوق بازسازی ایران و حمایت از اعتصابیون و خانواده‌های قربانیان اختصاص داده میشه. فکر میکنید این تا چه اندازه شدنی هست و چه نهادی قرار هست که این صندوق رو مدیریت کنه؟ کاملا شدنی هست. در تاریخ مثالهای مختلف داریم که اینجور اتفاقا افتادن در شرق اروپا، در مبارزه این ممالک با دیکتاتوری کمونیست شوروی. به عنوان مثال در لهستان امریکا اتفاقا نقش کلیدی در اون کشور و مبارزهشون برای آزادی ایفا کرده. در لایحه حمایت حد اکثری و به خصوص در رابطه با این بند که شما بهش اشاره کردید، قراره که اگر این لایحه تصویب بشه و دولت این رو اجرا بکنه، برای اینکه به کل کاملا بی‌طرف به این قضیه پرداخته بشه، قراره که دولت امریکا و وزارت خزانه‌داری امریکا و خزانه‌داری امریکا ناظر همچین پروژه‌ای بشه و پولش اونجا رسونده بشه. البته چون به عنوان مثال سازمان نفتی نقش کلیدی در ارائه لایحه حمایت حداکثری ایفا کرده، با توجه به صحبت‌هایی که شده فکر می‌کنیم که فعالان ایرانی و سازمان ایرانی میتونه نقش خیلی مهمی در مشاوره به دولت و به خزانه‌داری در خرج همچین بودجه اگر آخر سر تصویب بشه. در بخش دیگر هم اشاره شده به حمایت از رسانه‌ها و این خب همزمان هست با شرایطی که صدای آمریکا و رادیو فردا الان درش گرفتار هستند. سازوکار این به چه صورته؟ ببینید، نفتی سالهاست که میگه اتفاقا یکی از مهمترین قسمت‌های طرح خودمون برای حمایت حداکثر از مردم ایران اصلاح صدای آمریکا، رادیو فردا و دیگر نهادهای رسانه‌ای که توسط دولت امریکا حمایت میشن. فکر میکنم همه میدونن که خبرنگارای خیلی حرفه‌ای در هر دو شبکه داریم، اما متاسفانه فساد هم وجود داره و برنامه‌هایی داریم که میتونن خیلی بهتر باشن. بنابراین سالهاست که نفتی میگه که این دو نهاد باید اصلاح بشن و این قانون، این لایحه بر اون تاکید میکنه و دست دولت رو باز میکنه برای اینکه نه فقط اون رسانه‌ها و یا پروژه‌ها رو حذف بکنه، بلکه بهترشون بکنه، پولی که داره خرج میشه به طور درست و صحیح خرج بشه، برای اینکه هم اهداف امریکا تأمین بشه، همین که اهداف مردم ایران به اونا رسیدگی بشه. سپاسگزارم از وقت شما کامران خانسارینیان، نایب رئیس سازمان نفتی اتحادیه ملی برای دموکراسی در ایران. سپاسگزارم.